توی این قسمت از ساخت پروژه یخچال میخوایم بهتون یخچال دومی که در طی 50 روز با مبلغ $12,000 ساخته شده رو نشون بدیم. این یخچال دمای 30 درجه فارنهایت داره و ظرفیت 15 پلت رو هم داره. خب این یخچال در واقع 30 درجه است و ما به این ترتیب داخل یخچال رو میتونیم دماش رو ببینیم. 32 درجه فارنهایت هستش و این به این شکل قسمت ورودی به خاطر اینکه بشه با این وسیله بار رو داخلش بگذاریم و از یه در معمولی استفاده کردیم که وقتی وارد میشیم چراغا همه به طور اتوماتیکه و اینجا ظرفیت 20 تا تقریبا پلت رو داریم. ما کفش رو حدود 6 اینچ از زمین بالاتر گرفتیم. اینسولیشن هست بالا هم به همین ترتیب، هیچ ستونی به کار نرفته و اینجا هم موقع که هوا گرم میشه برای تخلیه رطوبت کمپرسور هست و کمپرسور هم تاپ مانت هستش که از بالا به این ترتیب در واقع درست شده. یخچال با حدود $12,000 ساخته شده به وسیله بنده. شاد باشید، فیلمو ببینیم تا ببینیم به چه شکلی. خب این نتیجه تمام شده بعد از اینکه کف تموم شد و در به طور موقت حالا نصب شده و زیرش تماما عایق کاری شده. با عایقی که میبینید هیچ راه نفوذ و هوایی وجود نداره از پایین و این هم که کفیه که تموم شد و نتیجه به این شکل خیلی تمیز و مرتب در اومد. حالا تو مرحله بعدی ما برای اتمام این در واقع جوار یا قاب دور در کار خواهیم کرد که مطمئن بشیم و دیگه بعد یواش یواش میریم روی سقف که تیرک‌های عمودی رو بزنیم و بریم برای نصب در واقع این یونیتی که اونجا میبینید به عنوان موتور خنک کننده این فریزر هستش. خب امروز ما این حاشیه قاب بالا و دور تا دور در رو تموم کردیم. توش کاملا عایق دوخت و دوخت انجام شد، چفت و بست ها و بسته شد. حالا اون یه تیکه هم یه روکش میخواد که در واقع روز بعد خواهیم زد و الان ما درمون شکل بیرونیش خیلی خوب و عالی آماده شد تا بریم برای مرحله بعدی که دیگه سقف شروع خواهیم کرد. خب امروز ما این عملیات باز کردن این پک فریزر رو میخوام انجام بدیم که در واقع مشخصاتش رو قبلا اشاره کردیم که چی هست این موتور و این رو باز بکنیم و این استراکچری که الان بالا در واقع سوار کردیم الان من به شما نشون میدم. بعد از اینکه کار ساخت داخل تموم شد و این در واقع کل مراحل درسگیری و عرض کنم که قاب دور در و اینها همگی انجام شد، حالا میریم بالا. توجه بکنید به این تیرهای سقف که همه به چه شکلی در واقع قرار گرفته. ما از بالا میخوایم عایق بکنیم و تیرها رو به طور مورب و 90 درجه روی این قرار بدیم. این قسمت بالا رو همونطور که میبینید ما تیرها رو به شکل مورب داریم میندازیم و با این در واقع پیچای 8 اینچی این رو به تیرک پایینی در واقع فیت میکنیم و سرتای این فریم هم باز به هم دیگه اتصال دادیم به این شکل و دور تا دور این ارتفاع ضخامتیه که قرار اینسولیشن یا پشم شیشه به اصطلاح عایق بکنه. از بالا دیگه ما فرار حرارتی نداشته باشیم. پایه این به این شکل قراره اینجا قرار بگیره این باکس
و ستون دوم رو طوری قرار میدیم که بشینه روی این دوتا پایه و ببینیم حالا میتونیم با فورکلیفت بلندش بکنیم و روبش بدیم. اینجا هم که برق سپاک وجود داره، در نتیجه میخوایم نزدیک باشه به اینجا که بتونیم برق رو به این پنل بدیم و ببینیم چی میشه. بله خب حالا ایشون شروع کرده داره با آنباکسینگ. بله در که بلند میکنیم این کل پکیج به این شکل هستش که حالا باید ببینیم از اون قلاب ها به چه شکلی ما میتونیم استفاده بکنیم، اونو بلندش بکنیم. شاید با زنجیر یا طناب باید اول این رو بتونیم بلند کنیم، یه جوری بیاریمش بیرون. خب ما این باز کردیم، به این شکل میتونیم درش رو برداریم و کویل و فنها رو این تو ببینیم. طریقی که به این شکل بسته بندی شده، ما دقیقا همین دوتا پایه رو باید طوری قرار بدیم که این ونت یا دریچه به سوراخ بشه، از سقف بیاد بیرون و ما دقیقا 3 تا ستون با همین ابعاد برای بالا باید پیاده بکنیم تا بتونیم این یونیت رو به طور کامل روش قرار بدیم. خب اینم این طرفشه که کمپرسور و خروجی ها هستش و منوالش هم که اینجا در واقع قرار داده که حالا باید اونو یه نگاهی بهش بنداز که همه جزئیات رو توش توضیح داده شد. دیاگرام های مربوط به برقشه، جدول مربوط به ستاپ کردنشه، اطلاعات مربوط به دیسپلی و تنظیمات در واقع درجه حرارتشه، کار با کنترلرشه، الکترونیک کنترلر، اطلاعات مربوط به مینتیننس و نگهداری، چک لیستی قبل از اینکه ما شروع کنیم به استارت کردن و جدولی که طریقه در واقع برش ها و فضای بالا رو داره به ما نشون میده به چه شکلی باید تهیه بشه، اینکه کجا باید قرارش بدیم، در چه محلی روی کابین و جدول درجه حرارت های داخلی و بیرونیشه و بالاخره در واقع اطلاعات اولیه و سلامتی و ایمنی و بازرسی اولیش. این منوال رو و بریم برای شروع کردن از شرکت توربو ایر هستش. این هم مدلیه که در واقع مشخصا این یونیت ما هستش و چون اون دفترچه مربوط به چندین یونیت جداگونه است ولی این یونیت به این شکله و ما باید قبل از اینکه شروع کنیم به نصب همه جزئیات رو ببینیم و بخونیم و با آگاهی عمل بکنیم. بله قسمت کمپرسور هم که ارتولای این در واقع میله ها میشه دید. بله و نمای بالا. خب بریم برای شروع. بسیار عالی. خب این قسمت الان ما یه چارچوب خیلی اساسی برای این دقیقاً فیت با خودش که الان پایین هستش ساختیم و ستون ها کاملا بین تیرها مهار شده. 2 تا تیر افقی رو میبینیم سر تا سر ورتون رو بقیه تیرها داره منتقل میکنه و این دوتا هم در واقع دوتاییه که تیر بلندا رو به هم وصل کرده و قاب اون هواکش یا درینش رو بریدیم و با این پلایوود ها کاملا این رو مهار کردیم. این چارچوب کاملا دور تا دورش پیچ شده و با پیچ های 8 سانتی هم به استرات ها فرو رفته. مرحله بعد اینی که چطوری حالا اونو بلند کنیم و بیاریم بگاریم توی این فریم و سر جاش. بله خب ما این قسمت در واقع پایین این ونت رو هم بریدیم، کاملا فیت کردیم و این در واقع نبشی های دور قاب رو هم زدیم تا کاملا این فیت شد و سر جاش نشست، هم از پایین هم از بالا. حالا از بالا یه کمی اینسولیشن آوردیم و قبل از اینی که ما شروع کنیم در واقع سقف رو با این در واقع اینسولیشن ها پر کنیم، اول با اسپری تمام منفذها رو یک بار دیگه بالا میبندیم
کامل و بعد مرحله بعدی شروع میکنیم این فولیشن ها رو روی صف قرار بدیم. اگه علاقه‌مند به این سبک ویدیوها هستین حتما کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای جدیدمون با خبر بشید. لایک و کامنت این ویدیو یادتون نره.